وقتی نمیدونه، همین وقتی که نمیدونه پس این احتیاط نمیتونه، مثل که مجتهد که نیست، اجتهادا نمیدونه مسئله رو. اگه وجه احتیاط و بلد نی اونم همینجور، وقت منحصر میشه به این که باید تقلید کنه. مثل یه مریض که منحصر راهش به این که پیش پزشک بره، چون خودش پزشک نی، مجتهد در طب و پزشکی نیست تا خودش برداشت کنه که چیکار کنه. وجه احتیاط در این مرض هم نمیدونه، وقت منحصر میشه به این که تقلید از یه پزشک کنه، پیش یه طبیب بره از اون تقلید کنه. اون میگه این از این قرص روزی یکی بخور، از این 2 تا، از این 3 تا، بدون اینکه بدون وجهش چیه عمل میکنه. رجوع الجاهل الى العالم.